So let's begin chapter 8. Let's read verses 1 through 8. از باب 8 آیات 1 تا 8 رو میخونم. آنگاه بلدد شوحی پاسخ داد: تا به کی چنین چیزها خواهی گفت و سخنان دهانت باد فراوان خواهد بود؟ آیا خدا عدالت را مخدوش می‌سازد یا قادر مطلق انصاف را زیر پا می‌گذارد؟ از آنجا که فرزندانت بدو گناه ورزیدند، او نیز ایشان را به دست عصیانشان تسلیم کرده است. اگر تو به جد خدا را بجویی و دست تمنا به درگاه قادر مطلق دراز کنی و اگر پاک و درستکار باشی، او نیز به یقین برای تو بیدار خواهد شد و تو را به جایگاه برحقت باز خواهد گردانید. اگرچه آغازت حقیر بود، سرانجامش بس عظیم خواهد شد. تمنا این که از نظرهای پیشین بپرسی و به آنچه پدران ایشان در آن تفحص کردند توجه کنی. Well, Bildad, we discover, is less sensitive to Job than Eliphaz. خب متوجه میشیم که حساسیت بلدد نسبت به ایوب کمتر و پایینتر از الیفاز هست. He immediately accuses Job of having useless words. خیلی سریع بلافاصله ایوب رو محکوم میکنه که سخنان پوچ بر زبان میرانی. And he is frustrated that Job is unwilling to repent. و همینطور محکوم میکنه ایوب رو که اراده و خواست این رو نداره که توبه و بازگشت کنه. He also says that Job's children are dead because of their sin. همینطور به ایوب میگه فرزندان تو به خاطر گناهان خودشون مردن. That's what he says in verse 4. در آیه 4 این رو میگه. If your sons sinned against him, then he delivered them into the power of their transgressions. و میگه که از آنجا که فرزندان تو بدو گناه کرده اند، خدا همیشان را به دست عصیانشان سپرده. Is that true? آیا این حقیقت هست؟ Well, we know it's not true. میدونیم که این حقیقت نیست. Because in chapter 1, when they did the celebration, Job was always faithful. It says, and it says that very clearly. It says in the verse, Job did this continually, always offering sacrifice for his children. در باب 1 این رو دیدیم که هر بار که دوره ضیافت‌ها و جشن‌ها به پایان می‌رسید، ایوب برای حتی گناهان احتمالی فرزندانش قربانی تمامسوز تقدیم می‌کرد و کلام خدا در آیه‌ای در باب 1 این رو اعلام می‌کنه که ایوب این کار رو دائما و همیشه انجام میداد. So it really Bildad puts the sacrificial system of God into question. بنابراین این صحبت‌ها واقعاً داره سیستم قربانی رو که خدا مهیا کرده بود زیر سوال میبره. I mean, if Job can offer sacrifice for the sins of his children and God still brings judgment to them for their sins, then the sacrificial system doesn't work. این سیستم قربانی ها رو کاملا زیر سوال میبره، چرا که اگر ایوب برای گناهان حتی احتمالی فرزندانش قربانی گذرونده و خدا همچنان از اون فرزندان خشمگینه و مجازات گناهان اونها رو بر اونها اعمال کرده، چطور ممکنه که این سیستم عمل کرده باشه؟ Verse in 5 and 6, he says this: if you were as righteous as you say you are, then God would come to your defense. آیات 5 و 6 اینطور میگه اگر تو اونقدر که میگی عادل هستی میبودی، خدا برای دفاع از تو برمیخواست. And he would restore all of your sufferings back to blessings. و تمام رنج هایی رو که متحمل میشی تبدیل به برکات میکرد برای تو. So if this is true, if what Bildad says is true, then really there is no such thing as mercy. بنابراین اگر ما در نظر بگیریم صحبت‌های بلدد رو به عنوان یک حقیقت، هیچ جایی برای رحمت وجود نداره. If that's true, then that means that everything, all of our life, all of our standing before God, all of our acceptance is based on performance, not on grace.
بنابراین این صحبت ما رو به این نتیجه خواهد رسون که تمام اون چیزی که علت این میشه ما میتونیم در حضور خدا بایستیم رفتار و اعمال ماست، نه فیض خدا. And that's why this battle between Job and the friends is so important for us as believers, thousands of years later. به این دلیل هست که این کشمکش بین دوستان ایوب و خود ایوب برای ما ایمانداران به عیسی مسیح هزاران سال بعد از این داستان انقدر حائز اهمیت هست. How do you gain God's acceptance, God's approval? چطور از جانب خدا پذیرفته شدگی رو دریافت می‌کنی؟ Well, according to Bildad, you get it by doing good. پیرو صحبت‌های بلدد شما با انجام اعمال نیکو این پذیرش رو دریافت می‌کنید. The greater you perform, the greater the blessing. هر چقدر اعمال تو بزرگتر باشه برکت تو عظیم‌تر. So there is no real need for atonement. There's no real need for sacrifice. بنابراین اصلا احتیاجی به جایگزین و قربانی وجود نداره در چنین سیستم فکری. And that destroys really the foundation of what we believe as Christians. و اگر اینطور فکر بکنیم که بلدد میگه و این رو حقیقت بدونیم تمام اساس و بنای ایمان ما مسیحیان رو از بین میبره. Verse 8, Bildad talks about where he gets his authority to say these things. و همینطور در آیه 8 بلدد اعلام میکنه که این اقتدار صحبت‌های خودش رو از کجا کسب کرده. You remember Eliphaz says that he got his authority to say these things from a dream. یادتون میاد که الیفاز گفت من اقتدار حرفای خودم رو از یک رویا یافتم. But Bildad, he says his authority to say these things comes from tradition. بلدد میگه اقتدار حرفای من از سنت‌های ما میاد. And that's what he means in verse 8 when he says, inquire of past generations and consider the things being searched out by the fathers. در آیه 8 منظورش از این صحبت‌ها این هست که میگه از نسل‌های پیشین بپرسی آنچه پدران ایشان در آن تفحص کردند. And so the rest of the chapter is Bildad talking about what tradition teaches. و در ادامه باب 8 بلدد صحبت‌هاش راجع به این هست که سنت‌ها به اونها چه آموخته. And what he says is that sin is the seedbed. It's the garden for suffering. So if you see suffering, then you've planted sin. بنابراین بلدد مثل یک مزرعه و زمین میبینه شرایط رو و میگه هر چه شما توی این زمین بکاری همون رو دریافت کن. اگر گیاه و اون محصولی که دریافت میکنی رشد کرده در زمین تو رنج هست در اونجا تخم گناه رو کاشت. So in verses 20 through 22, Bildad tells Job, this is how you get God to bring his blessings back to you. در آیات 20 تا 22 بلدد به ایوب میگه اگر اینطور که من میگم رفتار کنی خدا را وادار خواهی کرد که دوباره تو رو برکت بده. And what do you think Bildad is going to tell him? و فکر میکنید بلدد به او چه خواهد گفت؟ Repent. توبه کن. Repent. توبه کن. Chapter 9. باب 9. I wonder what Job is going to say. خیلی دوست دارم بدونم ایوب چه خواهد گفت. So before we read chapter 9, I want to tell you a story. قبل از اینکه باب 9 رو آغاز بکنیم میخوام یه داستان برای شما بگم. In California, a woman's house was struck by lightning. در کالیفرنیا خانه یک زن رعد و برق بهش اصابت کرد و از بین رفت. And so she went to the California courts and she sued God for $100,000. ایشون به دادگاه در کالیفرنیا رفت و از خدا شکایت کرد و غرامت چند هزار دلاری از خدا خواست. She claimed that God is in control of the weather. و اینطور هم از خودش دفاع کرد که خدا وضعیت آب و هوا رو کنترل میکنه. And that he was not being careful with his lightning.
و وقتی که مواظب رعد و برق‌های خودش and it نیست struck her house, زد خونه من رو نابود so کرد God should be responsible for paying her back. و خدا مسئوله که بدهی که به من داره رو پس بده. So the lawsuit was against God, but the people who paid was the church. پس کسی که ازش شکایت شد خدا بود، ولی کسانی که باید بدهی ایشون رو پرداخت می‌کردن کلیسا بود. She lost the case, thankfully, خب خدا رو شکر البته در این پرونده شکست خورد، but her approach is similar to Job's. ولی برای ایوب یک چنین پرونده آشناست. Job wants to take God to court. ایوب میخواد خدا رو به دادگاه بکشه. So this passage is full of legal language. این متن که پیش رو داریم پر از زبانهای قانونی هست، زبانی که در دادگاه و محکمه استفاده میشه. Let's look at verses 1 through 3. آیات 1 تا 3 رو میخونم از باب 9. آنگاه ایوب در پاسخ گفت یقین میدانم که چنین است، اما آدمی چگونه نزد خدا پارسا شمرده شود؟ اگر بخواهد با او بحث کند، 1 از 1000 نیز او را پاسخ نتواند داد. So here's Job using language in verse 3. That word to dispute is a legal term. It means he wants to have a court case with God. در حقیقت در مخصوصا آیه 3 زبانی که ایوب داره استفاده میکنه یک ادبیات دادگاهی هست و میخواد که خدا رو به محکمه بکشه. But he says, here's the problem. میگه ولی مشکل اینجا این هست. I want to sue God. I want to bring God to court. But there's no way I can win. من میخوام از خدا شکایت کنم و او رو دادگاهی کنم، اما هیچ طریق و راهی وجود نداره که من پیروز داستان باشم. He's too big. He's too wise. He's too powerful. خیلی قدرتمند، عظیم و حکیم هست. Okay, so let's look at verses 11 through 12. حالا نگاهی به آیات 11 و 12 میندازیم. هان از کنارم میگذرد و او را نمیبینم، عبور میکند و احساسش نمیکنم. چون میرو باید کیست که او را باز دارد و کیست که تواند گفت چه میکنی؟ So this is what he means. If I could get God to come to court, if I could sue God, ایوب این رو میگه اگر من بتونم تازه از خدا شکایت کنم و او رو به دادگاه بکشم and I presented my case, و پرونده خودم رو اونجا ارائه بدم، how could I enforce it? How could I get my judgments to pass? چطور میتونم داوری خودم رو به اجرا بگذارم؟ Even if I was right, حتی اگر حق هم با من باشه، how could I make God pay me back? چطور میتونم خدا رو مجبور کنم که به من برگردونه اون چرا که That's what he means in verse 12. اون چه که در آیه 12 میگه منظورش همین هست. The last verse, or the last آخرین جمله. sentence. Who could say to him, what are you doing? کیست که تواند گفت چه میکنی؟ That's the problem. Job is not capable of having a fair discussion with God, because even if he pointed out to God things that God has done wrong, nobody is strong enough to enforce God to change his ways. مشکلی که ایوب میبینه و در ذهن اون خیلی ناعادلانه هست اینه که حتی اگر بتونه اون چیزهایی که در دل داره نسبت به خدا رو به او اعلام بکنه و از او شکایت بکنه، چه کسی اونقدر قوی هست و قدرتمند که بتونه از خدا بازخواست کنه. Let's read verses 13 through 16. حالا آیات 13 تا 16 رو میخونم. خدا خشم خود را باز نمی دارد، یاری دهندگان رهب زیر او خم می شوند. پس من کیستم که او را پاسخ دهم و چگونه کلمات خیش را برای مباحثه با او برگزینم؟ هرچند بیگناه هم او را پاسخ نتوانم داد، بلکه باید از داور خیش ملتمسانه طلب رحمت کنم. حتی اگر او را می‌خواندم و پاسخم میداد، باور نمی کنم که به آوازم گوش فرا میداد. Job knows that he's a sinner. ایوب میدونه که گناهکاره. Of course, all men are sinners. خب همه انسان ها He گناهکارن. agrees. Bildad is right. Eliphaz is right.
we are all sinners. در این قسمت با بلدد و الیفاز موافق هست که همه ما گناهکاریم. But God has put a place, a system to bring forgiveness. اما خدا سیستمی رو قرار داده که میتونه بخشش رو به همراه بده. So if God doesn't provide forgiveness through the system, ولی اگر خدا از طریق سیستمی که خودش مهیا کرده بخشش رو ایجاد نکنه، then God is not acting fairly. پس خدا عادلانه عمل نکرده. And somebody has got to come to God and tell him that. و یه نفر باید بره پیش خدا و بازخواستش کنه. But who? ولی کی؟ Who could do that? چه کسی میتونه این کار رو انجام بده؟ God can do whatever he wants. خدا هر چه که بخواد قادر انجام بده. And if it's not fair, اگر هم عادلانه نیست، no one's capable of standing before him. کسی قادر نیست و کفایت این رو نداره که در مقابل او بیسته، او رو بازخواست کنه. God operates in his own rules. خدا قوانین خودش رو به اجرا میذاره. Now, don't you see the problem here? آیا مشکل رو اینجا نمیبینی؟ Now we're doubting God's ability to forgive. حالا داریم قدرت خدا، توانایی خدا برای بخشش رو هم God's زیر not سوال میبریم. trustworthy. The system that he put in place is not really effective. God can't be trusted. قابل اعتماد بودن خدا رو زیر سوال میبریم و میگیم سیستمی که خودش ایجاد و مهیا کرده رو قبول نداره. And so here we see Job's theology going down even faster. و حالا میبینیم که الهیات ایوب حتی با سرعت بیشتری داره پایین میره. Look at verse 17. It's an important verse, so I want you to star this and mark it. به آیه 17 نگاه کنید. آیه خیلی مهمی هست. از شما میخوام که این آیه رو علامت گذاری کنید. زیرا به طوفانی مرا خرد میکند و بی سبب بر زخمهایم میافزاید. That last phrase, without cause, این جمله آخر که میگه بی سبب، that's exactly the phrase that we find in chapter 2, verse 3. دقیقاً همون آیه‌ای هست که در باب 2 آیه 3 پیدا میکنیم. Where Satan was prodding and God said, you've prodded me to bring suffering to Job without cause. وقتی خدا به شیطان گفت تو مرا برانگیختی تا بی سبب به ایوب ضرر رسانم. So this is the point, you know, at the surface, here's where Job is operating. I cannot see any particular sin that brings this kind of suffering. بنابراین در اینجا ایوب رو میبینیم که در دیدگاه خودش هر چقدر کنکاش میکنه به این نتیجه میرسه که من هیچ دلیلی رو نمیبینم که این سیستم بخشایش گناهان عمل کنه. But Job doesn't understand that God is operating at another system here, not another system, another level, another way. He's got some other reason other than what Job sees. اما این رو متوجه نمیشه ایوب که اون چرا که در سطح داستان میبینه همه داستان نیست، بلکه خدا در این زیر طریق دیگه و سطح دیگه از عمل کرد رو در دست داره که ایوب هنوز نمیتونه اون رو ببینه. In other words, the only reason that Job can understand his suffering is only for payment of sin. That's the only view that he has. بنابراین تنها حالتی که ایوب میتونه دلیل رنج‌های خودش رو متوجه بشه زمانی هست که موضوع پرداخت جریمه گناه برای او باز و آشکار بشه. And since he hasn't done anything that bad to deserve this kind of punishment, and even though he has offered sacrifice for his sin, and he's still suffering, therefore, he says, God's got the problem. ایوب اینطور میگه من گناهی نکردم، هرچند گناه نکردم قربانی ها تقدیم کردم و اگر در این شرایط خدا قربانی ها را نپذیرفته و این رنج های من جریمه و تنبیه از جانب او هست، خدا نمیدونه چی کار داره میکنه. Look at verse 20. آیه 20 رو ببینیم. حتی اگر بیگناه باشم دهان خود مرا محکوم میکند و اگر بی عیب باشم مرا خطاکار میشمارد. Even though I am righteous,
حتی اگر عادلم. God is going to call me a sinner anyway. خدا به هر صورت من رو گناهکار خواهد And there's خواند. nothing anyone can do about it. و He's too هیچ کار powerful. هم هیچ کس هیچ کاری در این باره نمیتونه بکنه. همینه که هست. So it doesn't really matter, Job says, whether you do good or you do bad. God's going to call you bad anyhow. ایوب میگه اصلا مهم نیست نیکویی میکنی بدی میکنی، در نهایت خدا تو رو گناهکار میدونه، نمیبخشه، نابودت میکنه. Look at verse 23. به آیه 23 نگاه بکنیم. آنگاه که بلا به ناگاه کشدار میکند، او بر ناامیدی بیگناهان ریشخند میزند. Not only is he not fair, نه فقط که عادل but now he has no compassion. اصلا شفقتی هم نداره. If you're innocent, God mocks you. He teases you. He makes fun of you. اگر بیگناه هستی و عذاب میکشی، خدا بهت ریشخند میزنه، مسخرت میکنه، براش مثل شادی هستی، مثل خنده هستی. Wow. Look at how his theology is going down. ببینید چطور الهیات این مرد داره میره پایین و سقوط میکنه. God has no compassion. God doesn't care whether you do right or not. خدا شفقتی نداره، اصلا اهمیتی نمیده که تو چه کار میکنی. God operates by his own rules. خدا روش‌های God's خودش not fair. اصلا عادل His system نیست. doesn't work. سیستمایی هم که داره کار نمیکنه. These are terrible things to say about God. چیزهای خیلی بدی هست این چیزها درباره خدا. And we're only in chapter 9. و ما اینا همه رو در باب 9 تازه داریم میبینیم. Look at verse 26. آیه 26 رو ببینیم. همچون زورق‌های نی به سرعت میگذرند، همچون عقابی که بر طعمه خود هجوم میبرند. Yeah, let's read through verse 31. تا آیه 31 ادامه میدیم. اگر بگویم شکوه خیش از یاد خواهم برد و چهره عبوس از خود به در کرده، شاد و خندان خواهم شد، از همه دردهای خیش به وحشت میافتم و میدانم مرا بیگناه نخواهی شمرد. آری محکوم خواهم بود، پس تقلای بیهوده چرا؟ حتی اگر خیشتن را به برف بشویم و دستان خیش به قلیاب طاهر سازم، مرا در منجلاب فرو خواهی برد و حتی جامه هم از من بیزار خواهد بود. So he goes through the system. پس در اون سیستم پیش میره. He gets his sins forgiven according to the system that God gives. و پیرو این سیستمی که خدا گذاشته برای بخشایش گناهان، بخشایش رو دریافت میکنه. And Job says it doesn't matter. اما ایوب میگه اصلا مهم نیست. God will call me a نداره. sinner anyway. به هر صورت خدا من رو گناهکار خواهد. God's system for forgiveness doesn't work. سیستم بخشایش گناهان از جانب خدا عمل نمیکنه. Let's read verses 32 through 33. آیات 32 تا 33 رو میخونم. زیرا او همچون من انسان نیست که پاسخش گویم و تا با هم به محکمه رویم. میان ما داوری نیست تا بر هر دوی ما دست بگذارد. So here's what he wants. چیزی که میخواد این هست. He wants a mediator یک میانجی میخواد to put his hand on Job که یک دست خودش رو بر ایوب بگذاره and his hand on God و این دست دیگر رو بر خدا بگذاره and to fix, to mediate the problems between them. و مشکل رو این میانجی بین این دو نفر حل کنه. That's what he says in verse 33. Want somebody that can lay his hand on both of us. آیه 33 ایوب این رو میگه، شخصی رو میخوام که قادر باشه دستش رو بر هر دوی ما بگذاره. So the mianji, the mediator would listen to your case, and then he would listen to God's case, and then he would make a decision to fix the problem between them. بنابراین شخص میانجی در اینجا کارش این هست که به پرونده و سخنان من گوش میکنه، به حرفها و پرونده خدا گوش میکنه و تصمیمی رو میگیره که چطور این مشکل رو حل کنه. Okay, what's the problem with this view? با این دیدگاه چه مشکلی وجود داره؟ You understand that the mediator would have to be greater than the two parties, the two persons. الان این رو متوجه میشیم که میانجی باید بزرگتر از هر دوی این افراد باشه. And Job knows
that's not going to happen ایوب هم میدونه که همچین اتفاقی نخواهد افتاد. because there's nobody who, he says, there's nobody great enough to look at God and say, see, you've got the problem, you've got to solve this. چون هیچ کسی وجود نداره که اونقدر بزرگ و عظیم باشه که به خدا بتونه بگه ببین این مشکل شماست و اینطور باید حلش. But the fact that Job is asking for this is a problem. و اصلا این حقیقت که ایوب برای همچین چیزی میخواد خودش مشکل. Because if there's somebody greater than this person, then this person's not God, this person is. چون اگر شخصی وجود داره بزرگتر از اون شخص دیگه، پس اون شخصی که ایوب باش مشکل پیدا کرده خدا نیست، این شخصه. And that's a problem. و این مشکل است. And so we're going to conclude this chapter as a way to see how much of Job's theology of God has moved from chapter 2 till now. به عنوان جمع‌بندی و نتیجه‌گیری این باب این رو میتونیم بگیم که ما قادر هستیم ببینیم چطور الهیات این مرد از باب 2 تا انتهای باب 9 پایین اومده و سقوط کرده. Now Job is saying, I want someone other than God to help. حالا ایوب داره میگه من میخوام کسی بجز خدا به من کمک کنه. Now, again, I don't know, we talked about the line. I don't know what the line is, the line of cursing God. یادتون میاد که راجع به یک خط و مرزی صحبت کردیم که ما نمیدونیم چی هست ولی لعن کردن خداست. But brothers and sisters, اما برادران و خواهران، Job is getting close to that line. الان دیگه ایوب خیلی داره به اون مرز و به اون خط نزدیک میشه. And as a reader, we're a little afraid. و ما حتی به عنوان خوانندگان یه مقدار ترسیدیم. So we'll pick up in chapter 10 when we return as we hear Job continue to struggle with his suffering. و وقتی برگردیم با ادامه صحبت‌های خودمون باب 10 رو ادامه میدیم که ایوب همچنان سخنان خودش رو درباره خدا در رنج‌های خودش اعلام می‌کنه.